سلام بچه ها، اومدم نمایشگاه ارگانیک. نمیدونم هم درست اومدم یا نه. بریم ببینیم چی میشه. در بدو ورود که کلا یه جوری بود، همه یا دشتاشه پوشیدن یا چادر عربی. جوش یه جوریه کلا، نمیدونم اینه اونه کجاه. آقا اون ساختمانه نبود، ولی نه اینکه من اشتباه رفتم و من بعد از توی اون ساختمان رد میشدم. چقدر آفتابه. من بعد از اون ساختمان رد میشدم تا برم به ساختمان بعدی. نمیدونم اصلا واقعا برگمم نشون میدم بهشون، هیچکی نمیگه اشتباهه، همه میگن از این ور برو اون ور برو این ور برو و نمیدونم چه جوری است برگشتن راه پیدا کنم. خوبه. خب دفعه اولمه دیگه، من بلد نیستم، نه اینکه حالا نمیدونم کلا چطوریه. اول فکر کنم خیلی قبلا اومدیم ولی با تاکسی اومدیم. کلا با تاکسی که میای خیلی فرق داره تا وقتی که با ماشین خودت میای. الان یادم اومد ما قبلا چندی بار اینجا اومدیم، اینجا همین کنار چیز دیگه، بورس دیگه، ولی با تاکسی اومده بودیم. کلا با تاکسی اومدن یه جور دیگه است، مثلا از یه طرف دیگه است. الان نمیدونم ورودی نمایشگاه کجاست، نمیدونم چرا متوجه نشده بودم که اینجا همونجاست، به خاطر اینکه کلا از اون در پشت اومدم تو و وقتی با تاکسی میای کلا از اون روبرو میای. الان از اون در پشت اومدیم و از توی ساختمونا باید رد شم. بریم ببینیم چطوریه. اینجا میای فکر کنم از این بند گردنمون رو میگیریم. البته این چیزمون رو قبلا پرینت گرفتم خودم، فقط فکر کنم باید بذارمش داخل اون. یا نمیدونم اینجا از قبل پرینت شده برام یا نه. لنیاردم رو گرفتم و اینکه الان اینجا اسکن میکنم میرم تو. بچه این برند آریاکو هستش. بعد توی حالا محصولات آرایشی بهداشتی فعال هستن. These are superfood supplements. For hydration. این لاین هایدریشنشونه که خیلی برای پوست و اینا، پوست رو هیدراته کنه. و این سمپل ها رو هم به من دادن بچه ها که این کرم روز، یه دونه کرم روز دادن و یه دونه کرم دور چشم به هم دادن. پیجشون هنوز ترجمه نشده به انگلیسی، ولی به زودی پیجشون به انگلیسی ترجمه میشه. ولی خب خیلی علاقه‌مندن که حالا شناخته بشن توی دبی تا بتونن خودشون رو به زودی اینجا پروموت کنن. کلا محصولات سلامت محور و البته غیر سلامت محور هم دارن. این برند پودرای پروتئین داره. من حالا جای مختلف هم میرم بهتون نشون میدم. بچه اینجا حالا غیر از اینکه محصولات غذایی و قهوه و اینا هم دارن، الان اینجا دیدم آووکادو هم دارن و محصولات حالا کشاورزی آفریقاست این قسمت. In the imbalanced state. Similarly, the right-sided people likes to dominate people. Yeah, when they dominate, they become aggressive. So these are the ego and superego are the byproduct of our behavior. Now, if you see, there is a subtle central channel which looks after all the automatic functions like breathing, absorption of the food. After fried, the raw material is 也会有几种味道，换 spicy 啊、多梅多啊、barbecue 啊，那些味道我全部都有啊。我就可以把 بچه اینه ماهی 做出什么样的 خشک سرخ شده هست. 好像你做成好像中国 خوشمزه است، مزه چیپس میده. 可以做，但是好像那我们那些什么烧烤味呀、我们那些做去中国的市场就很难做，因为他们比我们还厉害。因为它 کلا خوراکی دارن، شکلات دارن و از کشورهای مختلف اومدن حالا مواد غذایی یا حالا محصولاتشون رو کلا اینجا به نمایش گذاشتن. Thank you. What's that? Coconut کوکی نارگیل از مالزی. خیلی خوشمزه بود، مزه چیپس میده. اینجا از یه مدل چیپسایی دارن که چیپس های. Try. Yes, please. It's a fish chips. Fish chips. Fish chip is we use real fish to make this. It's gluten free. So this is a traditional snack from Asia. So, Yes. Yeah, people normally eat prawn crackers. Yeah, but we Can I use try? fish chips. Yes.
This is our best sellers fish. It's spicy. این چیپس ماهی اسپایسی هست. محصول مالزی چیپس ماهی اسپایسیه. خیلی هم اسپایسی نیست، شیرین هم هست. This is seaweed flavor. قبلا فکر میکردم چیپس ماهی خیلی بدمزه باشه، یعنی همیشه تو فروشگاه ها دیده بودم نمیخریدم، ولی مزهش خوبه. This one original. اوریجینال. Thank you. Thank you. نه کوکیه بچه ها. What kind of cookie? Coconut cookie. اینجا هم ادویه ها دارن. Type of spices. These are spices. This is coconut milk. This is sweet. This is coconut. We extract the water and then we coconut make a milk. Yeah, coconut milk. Coconut milk tablet. Yes. Yeah, tablet. Yes. Tablet. Lemongrass. Lemongrass. Yeah, lemongrass. Easy to drink and then chef life. بچه ها چقدر جالب اومدن. مثل ما که داریم عصاره مرغ و اینا گیاهیشه. این با آب جوش که قاطی میکنن شیر نارگیل درست میشه، قرص شیر نارگیله. این لیمونگراسه و کلا این قرفه هندی ها در مورد ادویجاته. Yes, too much spicy. But nice. بچه این یه شرکتیه که حالا ادویه تولید میکنن برای خورشتا و اینا. Okay. بعد میرزه رو برنج، خورشتی هم باش پختن و هم غذای آمادش هست، هم کلا طعم دهنده‌اش هست. Thank you. اینجا در واقع نمیفروشن، سامپلاشون رو میدن به حالا شرکت ها برای اینکه خودشون پروموت کنن توی دنیا، که حالا بشناسنشون، حالا مثلا یه سرمایه‌گذار پیدا بشه اینجا محصولاتشون رو بیان بفروشن و از این حرفا. Freeze dry. Yes, it's not Very yogurt nice. cube. Yeah, it's 100% fruit lah, not added sugar. کلا مثل پفکه ولی میوه هستن بدون شکر برای بچه ها. بعد فکر کنیم برنج بچه ها چقدر بامزه. بچه اینا هم یه سری اسنک های هندیه که these are from India, yes? Malaysia. من دوباره اشتباه گفتم، اینا همه مالزیاییه. Similar to Indian food. اینا رو کنار غذاهاشون میخورن. این سری اسنک های این مدلیه. اینجا انواع نودلا رو سوی سس ها رو دارن. This is a kind of we have different kind of soy sauce or different kind of sauce. Really, I think just we have one kind of soy sauce. Soy sauce, this is the sweetened one. Sweetened soy sauce. So as you can see, it's quite thick. This one is the one you are having normally. Yeah. And we call it premium soy sauce. This one is for the noodles one and chili sauce. Chili sauce. Yeah. Okay. Thank you. هم بچه سامپل دادن. Can you explain me how the soy sauce will make? So normally This we is soy. do pick the soybeans. This is the این soybeans. لوبیای سویا توضیح And میدن then چجوری درست میشه. We combine with biotechnology, microorganism, in order for it to fermentate, so that it will have the taste is nicer, the aroma and also the flavor is nicer. And after approximately about 180 days of fermentations, and we will mix up with the go through the process of making this. So all these are natural. اوکی. فرآیند تولید سویا سس رو توضیح میدن که کاملا طبیعیه. And the soy sauce come from the soybeans. Soybeans, yeah. Okay, thank you. بچه این اسنک ها مال مالزی هست. این یکی تنده، این یکی مزه خیلی جالبی داشت. بعد اینا بیکت هستن، سرخ شده نیستن، not fried. So this is more healthier than the regular. It's a healthier choice of rice. Healthier choice. و خیلی خوشمزه است. من به خصوص اون قرمزش رو خیلی دوست داشتم. بچه این نوشیدنی برنجه. بچه این برند مالزیایی. Yeah, from Malaysia. یه برند مالزیاییه که هم یه چند مدل پفک داشتن، هم یه نوشیدنی دارن که از برنج قهوه‌ای درست میشه. خیلی خوشمزه است. مزه شیر کاکائو میده. فکر کنم در واقع شیر کاکائوه ولی با شیر برنجه.
So it's vegan. Huh? It's vegan. This one is not It's not. vegan. It's, no, this one. Yeah. This one vegan because this is rice. It's made from rice rice. milk. بچه ها اینا کره پسته و این کره ماچا هست. Vegetable oil. Yeah. Uh-huh. Sugar, matcha powder, Okay. whole milk powder, That's milk it. sugar, soya, salt, food flavor and vanilla. ونیلا. اوکی. بچه یه کره ماچا دارن که داخلش روغن گیاهی و شکر و شیر و این داستانه هست. ماچا هم داره. به نظرم باید جالب باشه. تست میکنم و اینجا یه دونه از این توپای شکلاتی دارن. بچه ها فیوریت من ماچا. بعد یه برندی هستش که اینجا ماچا میارن. This is from where is this from? Japan. بعد کیفیت ماچا very nice matcha. Very clear. You can tell, huh? Yes. میخوان به روش سنتی ماچا درست کنن. Hello. So exciting. چه رنگی داره؟ اونم ظرف آب جوسشون، آب داغشون. Nutrition facts. بچه ها اینجا به روش کاملا سنتی چای ماچا دارن برای من درست میکنن. It's so exciting. You The can also traditional drink way. with milk, sugar, whatever you like. این کیفیت های مختلف دارن ماچا رو ببینید. ماچا گرین دارن، استین دارن، سیلک دارن. این بهترینش This one. Which one is the best? The silk, yes? Silk. The silk is the best. You're the best. Can you offer it without sugar? دلم میدونه از این کاسه ها میخواد. So you need just a matcha with Yes. Everything except sugar. This is pure water and matcha. No sugar, No sugar, no milk. A nice color. It looks fresh, energy. Oh yes. Wake you up. Thank you. Thank you. Green. باز دوباره ماچا. این ماچایی که به صورت کاملا سنتی درست کردن اینجا. بوی ماچای خالص. یعنی ماچایی که همیشه من ماچای خالص میخورم دیگه. So nice. اینجا به روش سنتی چای ماچا درست کردن و سرو کردن برام. This is the ginseng. بچه این جنسینگ میتونیم بخوریمش. و خیلی جالبه. اصلا نمیتونن حالا من که خودم انگلیسی نمیتونم صحبت کنم. اصلا بحثتون که من میتونم انگلیسی صحبت کنم نیست، ولی انگلیسی نمیتونن صحبت کنن خیلی هاشون و حتی اینستاگرام هم ندارن. ولی اومدن توی نمایشگاه شرکت کردن. جنسینگ هلا جنسینگ و دیگه بهتون نشون میدم. یعنی خیلی بهتره جنسینگ رو پودرش کنید و داخل چایتون استفاده کنید. Thank you. Thank you. Good for woman. Good for woman. This is for we drink this one. This is actually jelly form. Jelly. Because this product added in some fish collagen, you know. So it is jelly It has form. fish collagen. And this is just ginseng extract with purified water. اینا به صورت we drink it, yes. Yeah. This به is صورت نوشیدنیه. ready to drink. It's a freeze-dried coffee capsules. Coffee capsules. Doesn't need any machine, you just open it. Put it into cold water, hot water, milk. بچه اینا کپسوله. Can I give it one to me?
این کپسول قهوه هست، بعد بازش میکنیم، خیلی بامزه است، مثل یه لیوان کوچولو بازش میکنیم، میشه توی لیوان آب سرد یا آب داغت و تستش یعنی استفادهش میکنیم. بچه این یه گیاهیه، یه دونه‌ایه که باهاش حالا تصمیم و گردنبند گوشواره درست میکنم واسه خوششانسی و خوشیومی استفاده کنم. Where is this from? Nepal. نپال. برای نپال هستش. اینجا یه شرکتیه، برندیه، محصولات gluten. All of them are gluten free. These are all gluten free. This of course edible has gluten in it. This is not gluten free. It's vegan. قاشقای خوراکی هم دارن که خوردنیه و برای بچه‌ها فکر می‌کنم چیز جالبی باشه. بچه‌ها اینجا برنجای وحشی. These are organic and wild. برنجای وحشی و ارگانیک دارم و قبلا از اینو گرفته بودم، خیلی هم دیر هسته، یعنی اصلا شبیه برنجای خودمون نیست. این برنج سیاهه، این برنج قرمزه، خیلی جالبن. بچه‌ها از آدمای مهم تشریف آوردن، دارن ازشون عکس میگیرن و خلاصه که خبرهای مهم همین دیگه. این نونا آماده هست، فقط در میارن از تو بسته بندش و صرف میکنن. خب برای اونایی که دوست ندارن نون تازه بخورن خیلی جذابه. داغ میاری اینجا گرم میکنی میپزیش و خیلی خوشمزه است. این هم یه چیزی تو مایه‌های بامیه هست، آماده میخریم، بعد میتونیم توی خونه یا توی روغن سرخش کنیم یا توی ایرفرایر درستش کنیم. بعد خیلی هم رژیم طور اینا نیستش کلا. بچه اینا رو ببینیم، یه سری حالت کروسانای خیلی کوچولوه، طعمدار شده. بعد نگاه کن سایزشو، فقط تو این سایزه، خیلی بامزه است. بچه انواع مختلف پفکا، اسپایسی، تومیتو با طعمای مختلف رو اینجا دارن. مزه‌اش جالبه ولی راستش رو بخواین پفک ایرانی یه چیز دیگه است. بچه مثلا این قسمت مالزیا است، بعد قسمت به قسمت داره. حالا من میخوام ببینم که قسمت ایرانش کجاست. این پودر پروتئین مال مالزیا هستش، هم وی دارن هم کاسئین دارن. حالا میخوام هم تست بکنم ببینم چطوریه. موبایلم هم به زودی خاموش میشه. This is it right away? Yes, correct. Like a soup. Yeah. No, this is dessert. Dessert. You know, like sweet. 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 But this is for marinate the chicken. Yeah. It can be eaten directly. Okay. As a dip. Dipping sauce. Yeah, or as a marinade as well. شدن خواب برف بهاری رو آبش رو توی به صورت اینجوری آوردن میفروشن و خیلی خاصیت داره، خیلی هم مفیده. خیلی هم جالب بود که آب برف رو میان اینجا میفروشن. البته این شرکت اینجا نمیفروشه، اومده خوش اینجا پرزنت کنه که حالا یه فروشنده پیدا کنه که بتونه محصولش رو تو دنیا ارائه بده. اینا رو ببینید چقدر جالبه، انواع مدل های لیف و براش ها. اینجا چند مدل منگو دارن. این منگو ساده هست و اینم مدل اسپایسیشه که فلفلیه، به نظرم باید جالب باشه. یه هانی باتر دارن، یه عسلی دارن که عسل زنبور نیست، از یه جور گیاه گرفته میشه که اینم گیاهیه که این عسل رو ازش درست میکنن. خیلی جالبه. این قرفه دقیقاً چیزای ایران رو داره، زعفرون و حتی طراحی رو جعبه ها، خاویار ولی هندی هستن. This is kind of tea, yes? Yes, tea from China. From China. Yeah, so they have green, they have dark, they have black different tea. teas. Yeah, different teas. So put it in the hot water as well, so it blooms. Okay. So can you tell me your brand name? Yeah, our brand name is Chasen Tea. Carson tea. Yeah. It's kind of tea, yes? Yeah. یه مدل چاییه که فشرده شده و داخل آب جوش میریزن و میل میکنن و اینکه انواع مختلف داره. Black tea, it has black tea, green tea and some teas for slimming.
بعد انواع مدل های چای هایی که حالا برای دستگاه گوارش هم خوب باشه رو دارن. بچه اینا رو ببینید. اول فکر کردم نارگیله ولی برش زده هاشو که دیدم گریپ فروته. خیلی جالبه، چقدر بزرگه. اینجا یه غرفه هندی هستش که ادویه ها رو دارن، بعد خیلی به زردچوبه خودشون حالا افتخار میکنن و دیگه همین دیگه. یه کلاس مدیتیشن هم گذاشتن که میخوان راجع به مدیتیشن و چاکراها برامون توضیح بدن. ترین چیزی که میتونه اتفاق بیفته اینه که شارژ موبایل من الان تموم بشه و من شارژر دارم ولی تو ماشینه، الان نمیتونم بهش دسترسی ندارم و کل این نمایشگاه بزرگه، دلم خواست ویدیو بگیرم و بچه‌ها از آدمای مهم تشریف آوردن، دارن ازشون عکس میگیرن و خلاصه که خبرهای مهم همین دیگه. بچه‌ها ایشون از پیج هایوا فود هستن که همیشه معرفی میکنن محصولاتشون رو که میکس سارد مهتاب هم دارن و آجیلای پروتئینی دارن. بچه‌ها اینجا یه غرفه ایرانیه که محصولات بادوم و کره بادوم، این خام هستش، درسته؟ این کره بادوم خامه، این روستد شده است. پوستش گرفته شده کاملا. اینو بگید. این نظر منم. اشکال نداره. از بس تست شده ماشاءالله. کره بادومه، این کره بادوم خامه که میدونید کره بادوم خام خیلی برای التهاب خوبه. اینم کره بادوم روست شده است که خیلی خوشمزه است. غرفه‌شون هم بچه‌ها ایرانیه. دستتون درد نکنه، میخوان بهم گیفت بدن، دستتون درد نکنه. این گیفت هم من بهتون نشون بدم بچه‌ها. کره بادوم خام. من عاشق کره بادومم، به خصوص خامش خیلی هلتی تره. بچه این موچیه با طعم داخلش مغز دوریانه، خیلی خوشمزه است. این شرکتشونه، این محصولاتشونه، تگ میکنن. بچه اینا گوشت اردکه، خیلی جالبه، اینجوری اینجا ارائه میکنن. این هم شرکتیه که حالا تولید کننده و Where is this from? مالزیا. بیشتر محصولات غذایی که من اینجا دیدم مالزیایی بود. بچه این یه شرکتیه که محصولات وگان تولید میکنه، اسنک های رژیمی تولید میکنه. اینا پفکه، پفکاش هم خوشمزه بود. بعد پفکیه که این با پفک کینوا هستش، با کینوا درست شده و اینجوری توپلیه. مزه‌ش هم خوب بود، چند طعم مختلف داشت، هم ساده داشت هم اسپایسی داشت. یه چیزی که من فکر میکنم بچه ها خوششون بیاد. بچه یه محصول خیلی جالبی بود که از در واقع یه جور مثل زردآلوی خشکه که خیلی خیلی برای دستگاه گوارش کاربرد خوبی داره. بعد الان براتون باز میکنم، بزن باز کنم. بعد این چیزی که به من دادن مثلا برای 2 هفته هستش که بعد مثلا حالا قبل از خواب یا حالا بعد از نهار، بعد از ظهر استفاده بشه برای اینکه دستگاه گوارش خوب کار کنه و روده ها کلا به کار بیفتن. حالا من بعداً اینو استفاده میکنم و به شما میگم. داخلش میوه زردآلو به یه روش خاصی خوش شده، سیاه بود، من اونجا دیدم تستم کردم و هر یه دونه‌شو بعد 2 روز استفاده کنی، یعنی یه نصف واسه یه روز، نصف دیگه واسه روز بعد. بچه های سمپلا برای یه برند ترکی بود که محصولات حالا که انواع کره مغزا رو داشتن که به من چند تا دونه از این سمپلاشون دادن و اینم من اونجا خوردم، خیلی خوشمزه بود. خرمالوی خشک، انقدر این خرمالو خوشمزه بود که حد نداشت. بعد فکر میکنم حالا این یه کره مغزیه که شکلاتی، این که بوی کره بادوم زمینی میده. آره فکر میکنم کره بادوم زمینی باشه. اینم نمیدونم، فکر میکنم کره نارگیله. حالا تگ میکنم پیجاشون رو ببینید. بچه من اینو باز کردم، ازش خوردم، واقعا نمیفهمم چیه. یه چیزی شبیه ماست یا کشک یا مثلا یه چیزی تو مایه‌های خام ترش، ولی خیلی خوشمزه است. حالا نمیدونم از محصولات بز باشه گوسفند باشه چی باشه. این مزه محلی طور داره، حالا یه چیزی بین کره خامه، یه خورده حالت ترش مزه هم هست، جالبه، خوشمزه است.
بچه ها این چای ماچا مربوط به کمپانی ژاپنی تولید کننده ژاپنی هستش که هم به صورت نوشیدنی هم به صورت پودری. البته این سمپله، بسته‌بندیاشون جور دیگه است. بعد یه کتابچه هم دارن که توی این توضیح دادن چجوری ماچا تولید میشه، چجوری فرآوری میشه و چه چیزهایی ازش تهیه میکنن برای ارائه و توی کدوم کشورهای دنیا، کجاهای دنیا نمایندگی دارن. بعد من چون خیلی علاقه داشتم این میخوام به شما هم نشون بدم. کلا توضیح داده که چقدر بعد برای هر سروینگ ماچا چقدر استفاده بشه، آبش چند درجه باشه، روش تهیه رو کامل توضیح دادن. و حالا یه چیز دیگه هم اینجا هست میخوام بهتون نشون بدم. آهای چند تا رسیپی گذاشته که من این ماچا براونی رو درست میکنم براتون، پستش میکنم. امیدوارم که استقبال بشه، هرچند که میدونم کلا خیلی استقبال نمیشه اینجور رسیپی‌ها، چون که حالا خیلی همه ماچایی نیستن مثل خودم. اینجا اومده کیفیت‌های مختلف چای ماچا رو نشون داده و اینکه مثلا این پودر چایش چه رنگی میشه و مثلا پودر با کیفیت تر سرمونیال یا حالا ما بهش میگیم چای ماچای تشریفاتی چه رنگی میشه. کلا درجه بندیاشو اومده گذاشته که مثلا این ماچا چایش این رنگی میشه، این ماچا که خیلی با کیفیت تره این رنگی میشه، هرچی ماچا سبزتر و شفافتر بهتر، که خب قیمتش هم خیلی بالا میره. که اینجا میاد اومده اینا رو دسته بندی کرده، رتبه بندی کرده و حالا رنگش، طعمش، عطرش، تمام اینا رو رتبه بندی کرده. این همه تنوع محصول داره. بعد دیگه در مورد کلا فرآوریش گفته، مزارعش گفته و خیلی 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 من از این خوشم اومد. هم نوشیدنی این مدلشو داره، هم چای ماچاشو داره که این و پکیجینگ اصلش هم بچه‌ها اینجوریه، یه جعبه فلزی مشکی خیلی خیلی جذابه. بچه‌ها این ساشه ها رو ببینید، کلا حالا نمیدونم بهشون چی بگم، میتونیم بهشون بگیم ساشه های سلامتی. هر کدومش یه چیزیه، بعضیاش همینجور پودر رو خالی میخورن، بعضیاشون بعد تو آب بریزی بخوری. مثلا این ساشه سلامتی برای خانوماست که داخلش کلاژن داره. این ساشه برای مدیریت دیابت، هر کدوم هم زمان بندی خودشو داره. این ساشه باز دوباره اسکین هلسه که داخلش کلاژن داره. این برای مثلا آقایونه، البته نمیدونم مثلا چه تایمی بعد استفاده بشه. این برای هضم بهتر غذا. حالا بر اساس اینکه هر کسی چه مشکلی داره یکی از اینا رو بعد بخره. بعد این یکی هم که مال سیستم ایمنیه. کلا محصولات حالا سلامت محور، حالا ولی یعنی غیر از داروخانه، یعنی به صورت غیر داروخانه‌ای که خودتون میدونید مشکلتون چی هم میتونید تهیه کنید استفاده کنید. البته من نمیدونم چطوری میشه تهیه کرد ولی پیجشو پیدا میکنم میذارم. بچه این یه برند مالزیاییه که حالا محصولات حلال و داروخانه‌ای تولید میکنن. یعنی حالا براشون مهمه که حالا متریال تولید به صورت باشه که حلال باشه و داخلش از مواد حلال استفاده شده باشه. مثلا الان این میکس پروتئین سویا ایزوله هست به همراه وی. از این پودرای نوشیدنی هست که مثلا میتونید به صورت شیک پروتئین یا به صورت مثلا حالا نوشیدنی استفاده کنید. این یکی میکس ایزوله پروتئین سویا به همراه وی پروتئین که با اسانس کاکتوسه. اینم با اسانس کاکتوسه. بعد اینا چیه؟ این یکی کلن اینا همشون بچه غنی شده با سوپرفودها هستن. مثلا این یکی نوشیدنی هستش که طعم انار میده، داخلش بچه این یه برندیه که تمام سوپرفودا و مکملا رو غیر از اینکه تو قالب کپسول داره، مثلا کپسول اسپیرولینا، کپسول بیلبری، نمیدونم این چیه خودتون بخونید. بعد غیر از اینکه به صورت کپسول ها داره مکملا رو، به صورت ساشه‌ای و به صورت ژله‌ای هم داره. یعنی الان مثلا این ژله کلاژن، این ژله فیبر، اینا ژله‌های مختلفه که داره. و این ساشه‌های اینطوری که خیلی خیلی گفت این ژله‌هاش خوشمزه‌اش. این هم یه پودریه که گفت می‌ریزیم توی دهنمون. کلا سوپرفودا و مکمل ها رو اومده به صورت ساشه‌ای و نوشیدنی و ژله‌ای در آورده. خیلی خیلی راجع به این ژلش تعریف کرد
گفت این اصلا توی امارات پیدا نمیشه، هیچکی نداره، فقط ما داریم، تو دنیا هیچکی تولید نمیکنه. خیلی تعریف کرد. من اینم پیجشو میذارم، میتونید برید نگاه کنید که کیه و چیه. بچه این برنده که بهتون گفتم حتی به صورت شیک اسموتی و سوپ هم سوپر فودا رو در آورده. یعنی اومده داخل سوپ ها سوپر فود ریخته. یعنی اومده یه سری سوپ هایی تولید کرده که سوپر فودی ان و یه سری شیک ها، کلا کلی خوراکیایی که همشون سوپر فودی کردن دیگه.